نمیدونم الان کجایی، توی اتاقی تاریک یا پشت فرمون یا شاید حتی گوشه ای از خونت که همیشه خاطرش اونجاست. نمیدونم چرا اومدی سمت این پادکست، ولی یه چیز رو مطمئنم، تو یه عزیز رو از دست دادی و این یعنی قلبت الان یه جای تیر میکشه. کاش میتونستم ببینمت، فقط سرتو بگیرم روشونم و بگم گریه کن عزیزم، لازم نیست قوی باشی، لازم نیست تظاهر کنی خوب شدی. اگه یه روزی گفتن زمان همه چی رو حل میکنه، بدون زمان فقط یاد میده چجوری با یه درد زندگی کنی. من نمیدونم اون کی بوده، مامانت، بابات، داداشی که همیشه تکیت بوده، خواهرت که باهاش میخندیدی، عشقی که باهاش آینده میساختی، هر کی که بوده، فقط یه اسم نبوده، یه تیکه جونت بوده. کسی که وقتی رفت انگار یه دنیایی با خودش برد. شاید هنوزم عادت نکردی به بودنش، شاید هنوز صبحها بیدار میشی و ناخودآگاه منتظری صدای قدمهاش بیاد. میدونی بعضی دردها درمان ندارن، فقط یاد میگیری باهاشون زندگی کنی. یه لحظه چشاتو ببند، فکر کن اون عزیزی که رفته الان کنارت نشسته، ساکت ولی هست. چی بهش میگی؟ چی دلت میخواست بگی که فرصت نشد؟ دوست دارم، ببخشی گاهی نفهمیدم چه نعمتی بودی. میدونی درد چیه؟ درد اون لحظه است که دلت براش تنگ میشه ولی نمیتونی زنگ بزنی، نمیتونی بغلش کنی، فقط یه عکس مونده و کلی خاطره و اشکی که آروم و بی اجازه میریزه. اما گوش کن، این حرف منو با دلت بشنو، تو هنوز زنده ای، هنوز فرصت هست با همون عشقی که ازش گرفتی، با همون نوری که ازش بهت رسیده ادامه بدی. هنوزم میتونی یه جای 2 نفره زندگی کنی، وقتی غذا میپزی یه لبخند بزنی و بگی اگه بود خوشش میومد. وقتی خسته ای و بلند میشی و ادامه میدی، بدون اونم باهات هست. بعد شبها که دلتنگتر از همیشه‌ای باهاش حرف بزن. لازم نیست کسی ببینه ها، لازمم نیست هیچ کسی بفهمه. تو فقط بگو دلت براش تنگ شده، بگو که هر روز با یادت زندم، بگو که هنوز دلم میخواد بیای و بگی همه چی درست میشه. شاید هیچ کس حرفتو نفهمه ولی خدا که میفهمه، اون عزیزیم که رفته میفهمه. آره یه نفس عمیق بکش. این درد قراره تا همیشه باشه ولی تو باهاش قوی تر میشی. تو کسی هستی که طعم نبودن رو چشیده و بازم ایستاده. این یعنی یه آدم بزرگ، یه آدم با یه قلب زخمی ولی زنده. آره یه قول بده به اون عزیزی که رفته هر جا که هست بهت افتخار کنه. قول بده وقتی دلت تنگ میشه به جاش مهربونی کنی به بقیه و به جاش به خودت بیشتر برسی. بذار برات یه داستان بگم. یه دختر مادرشو از دست داده بود. هر شب و صبح گریه میکرد تا اینکه یه شب خواب مادرشو دید. مامانش فقط یه جمله گفت: من خوبم عزیزم، تو هم باش. برای من همینه. اونها ازمون نمیخوان گریه کنیم، نمیخوان زندگیمون رو ول کنیم، میخوان ادامه بدیم با لبخند، با صبر و حتی با عشق. حالا دستتو بذار رو قلبت، یه لحظه آروم نفس بکش و درد دلتو بگو. رفتی ولی هنوز اینجایی. من ادامه میدم به عشقت، برای یادت، تا روزی که دوباره ببینمت. تو تنها نیستی، من کنارتم.
این صدا واسه تو بود، واسه قلب داغ دیدت. یادت نره تو هنوز زنده‌ای، هنوز دوست داشتنی و هنوزم میتونی. خدا باهاته، اونم باهات.